تو هنر صنعت طلا و جواهر رسته‌های شغلی متفاوتی وجود داره. توی اپیزود قبلی که این بالا لینکشو براتون میذارم یه تعداد زیادی از این رسته ها رو با هم بررسی کردیم. توی این اپیزود میخوام باقی رسته های شغلی که توی هنر صنعت طلا و جواهر وجود دارن و با هم دیگه بهشون رسیدگی بکنیم و با هم راجبشون صحبت کنیم. پس حتما این ویدیو رو تا آخر نگاه کنیم. سلام، من آیدا ایوززاده هستم، فعال هنر صنعت طلا و جواهر و مدرس حوزه فروشندگی حرفه‌ای طلا و جواهر. خوش اومدید به کانال یوتیوب ما و این اپیزود قراره که با هم دیگه راجع به رسته‌های شغلی هنر صنعت طلا و جواهر همونطوری که گفتم صحبت کنیم. پس این ویدیو رو تا انتها مشاهده کنید. اولین رسته شغلی ریگیری. قبل از اینکه این رسته شغلی رو با هم بررسی کنیم، اول میخوام که راجع به یک مفهومی توی این حوزه با هم دیگه صحبت کنیم. اون مفهومم عنوان عیار هست. ببینید، وقتی که ما میایم فلز طلا رو با فلزات دیگری، حالا به علتهای مختلفی، مثلا مثل اینکه نرمی طلا رو کمتر کنیم، رنگش رو متفاوت کنیم یا حتی قیمتش رو کاهش بدیم، وقتی میایم فلز طلا رو با فلزات دیگه ترکیب میکنیم و ازش چیزی تحت عنوان یک آلیاژ میسازیم، به میزان خلوص اون آلیاژ، یعنی اینکه چقدر از اون آلیاژ رو طلای خالص تشکیل داده، عیار اون فلز میگیم در واقع. حالا میخوام بهتون بگم که با توجه به این مفهوم عیار که با هم بررسیش کردیم، ریگیری دقیقاً چی کار میکنه؟ ریگیری یک آزمایشگاه عیارسنجی طلا، یعنی در واقع یه آزمایشگاهی که میزان خلوص اون فلز طلای ما رو یا اون آلیاژی که تو دلش طلا به کار رفته رو میسنجه. ریگیری با روش‌های مختلفی مثل کوپلاسیون میاد میزان خلوص این طلا رو اندازه‌گیری میکنه. حالا به چه ترتیبی این اتفاق میفته؟ اگر بخوام خیلی خلاصه‌وار براتون بگم، چون جزئیاتش بسیار تخصصی و طولانیه، فقط میخوام یه دید کلی نسبت بهش پیدا بکنیم. توی ریگیری میان یه قطعه کوچیکی از اون قطعه بزرگ طلای ذوب شده یا اون طلای آب شده رو مثلا اندازه 300 سود، 600 سود، 1 گرم قیچی میکنن و آزمایشاتشون رو روی اون قطعه کوچیک انجام میدن تا در نهایت متوجه میزان خلوص کل قطعه طلا بشن. اون قطعه کوچیک رو جدا میکنن و با روش‌های مختلف، با استفاده از دوره، سرب، اسیدهای مختلف و در واقع همون سیستم کوپلاسیون میزان خلوص اون قطعه رو میسنجن. در نهایت که میزان خلوص مشخص شد، میان و کدی رو تحت عنوان شناسنامه اون قطعه فلزی تحت عنوان اسم انگ که یک اسم در واقع یک اصطلاح تخصصی توی صنف ما هست، انگ رو که یک تعدادی عدد مشخص هست روی اون قطعه طلای اصلی حک میکنن که اون میشه شناسنامه مشخص اون قطعه و بعداً تمام مشخصات مثل عیارش و در واقع اون محل ریگیری، اسم اون آزمایشگاه و تمام این مشخصات روی یک سامانه‌ای که به صورت سراسری هست ثبت میشه و صادر میشه و در نهایت افرادی که به اون قطعه طلا دسترسی پیدا میکنن با وارد کردن اون انگ یا اون کد یا اون شناسنامه میتونن از عیار و محل آزمایش این قطعه طلا مطلع بشن. گوهرشناسی یکی از رسته‌های خیلی جذاب توی هنر صنعت طلا و جواهره. یعنی زمانی میتونیم از گوهرشناسی حرف بزنیم که داریم جواهر رو هم در واقع بهش میپردازیم. گوهرشناسی شاخه و یا تخصص و یا فیلدی هست که به مطالعه و بررسی و ارزیابی سنگ‌های قیمتی و نیمه قیمتی به صورت طبیعی و مصنوعی میپردازه. یعنی حالا چه سنگ طبیعی باشه و یا سنگ آزمایشگاهی و مصنوعی باشه. توی شاخه در واقع گوهرشناسی، فرد گوهرشناس با اون علم و دانشی که داره در مورد سنگ‌ها و گوهرها، این صلاحیت رو داره که در لابراتوار، در آزمایشگاه به واسطه ابزارالات و دستگاه‌هایی که داره، اون سیستم‌های میکروسکوپی که داره، بر اساس پارامترهای مختلف بتونه سنگ رو شناسایی بکنه، تشخیص بده و از همه مهمتر گرید بندی بکنه. این یعنی چی؟ یعنی اینکه گوهرشناس میتونه در واقع با همین این مشخصهایی که بهتون گفتم، با این تخصص‌ها و با این ابزارالاتی که داره، به واسطه بررسی پارامترهایی مثل میزان پاکی یا در واقع وجود هر نوع ناپاکی داخل سنگ، بر اساس ضریب شکستش، بر اساس اون تراش یا برش سنگ،
بر اساس در واقع خیلی از این مشخصه ها بیاد و مشخص کنه. مثلا در مورد الماس با توجه به رنگ اون سنگ، کالر گریدش و حالا اصطلاحا فورسیز که توی اپیزودهای بعدی حتما بهش میپردازیم، میتونه بیاد و گرید ارزشمندی و در واقع اون مشخصه های سنگ رو تشخیص بده و حتی بعضا براش شناسنامه صادر بکنه تا بتونن براش به خوبی قیمت گذاری بکنن و بتونن در واقع مشخصه های فیزیکی و شیمیایی اون سنگ رو بشناسن. پس گوهرشناس نقش بسیار مهمی رو توی هنر صنعت ما بازی میکنه و در حال حاضر ما گوهرشناسای بسیار زیادی رو توی کشورمون نداریم، ولی اون چند گوهرشناسی که داریم بسیار متخصص هستن که حتما یک مصاحبه تخصصی رو با یکی از بزرگان این حوزه با هم خواهیم داشت. فروشنده سنگ کسیه که در واقع مسئولیت تأمین سنگ‌های قیمتی و نیمه قیمتی و حتی سنگ‌های مصنوعی که توی آزمایشگاه‌ها به دست انسان ساخته میشه رو داره. در واقع الزاماً قرار نیست که کسی که فروشنده سنگ توانمندی در حوزه گوهرشناسی رو در حد گوهرشناس حرفه‌ای داشته باشه. اون در واقع مسئولیت اینو داره که سنگ‌هایی که فرضاً شناسنامه دارن و توسط لابراتوارهای گوهرشناسی گرید بندی شدن، شناسنامه براشون صادر شده، همه اینها رو تهیه بکنه، تامین بکنه و در فروشگاه خودش ارائه بکنه به حالا مثلا کسایی که با سنگ کار می‌کنن مثل سازنده‌های جواهر و حالا کسانی که در حوزه جواهر دارن فعالیت میکنن. این سنگ ها میتونه از انواع سنگ های قیمتی مثل الماس، یاقوت، زمرد، مرواریدها و حتی سنگ های نیمه قیمتی مثل اوپال، مونستون و سنگ های دیگه‌ای باشه و حتی همونطور که بهتون گفتم سنگ های مصنوعی مثل سنگ های سینتتیک و حالا اصطلاحاً سنگ های اتمی. پس فروشنده سنگ کسیه که خرید و فروش سنگ‌های قیمتی، نیمه قیمتی و سنگ‌های مصنوعی رو توی صنف ما به عهده داره. گوهر تراشی در واقع یکی دیگه از رسته‌هاییه که به حوزه سنگ‌ها مرتبط میشه که به این تخصص کلمه کاروینگ رو هم در واقع نسبت میدن. گوهر تراش کسی هست که با ابزارهای مختلفی مثل ابزارهای تراشنده مثل فرزها و ابزارالات دیگه میاد و از دل سنگ‌ها تراش‌ها و برش‌هایی که مد نظر خودش هست رو بیرون میکشه. مثلا یک سنگی که در حالت ساده هستش رو به صورت دامله در میاره. باید بهتون بگم که یک نکته جالبی وجود داره، اونم اینه که گوهر تراش میتونه از دل یک سنگ خام که اصطلاحاً بهش رافت هم میگیم، یعنی در واقع سنگ رافت، شکل‌هایی رو مثل یک مجسمه بیرون بکشه. یعنی بعضی از سنگ تراش ها، گوهر تراش ها توانمندی اینو دارن که جدا از اینکه روی گوهرها و سنگ‌های خیلی کوچیک کار میکنن، بیان و از راف‌های خیلی بزرگ سنگ‌هایی رو با شکل مجسمه، مثلا شکل‌هایی مثل حیوانات و اشکال طبیعی و حالا هر شکل دیگه‌ای رو بیرون بکشن. و حتی ما گوهر تراش هایی رو داریم که تونستن در واقع سنگ های دیواری، یعنی در واقع یک شکل دیواری به صورت سنگ تراشی رو از دل یک سنگ خام بیرون بکشن و خیلی میتونه به لحاظ بصری جذاب باشه. و اینجاست که میگم هنر صنعت طلا و جواهر باید حتما کلمه هنر رو ما توش در واقع در نظر داشته باشیم، چون به نظر من چیزی جز هنر نیست این امثال کارهایی که ما توی کشورمون داریم میبینیم که توی حوزه کاری ما داره اتفاق میفته. به زیورهایی که جایگاه قرارگیری سنگ رو دارن اما هنوز سنگ روشون سوار نشده، اصطلاحاً کار پیاده یا پایه جواهر میگن که بعداً میگن که ما بیایم سنگ رو روی اون کار پیاده سوار بکنیم و کار رو اصطلاحاً تموم بکنیم. کسی که مسئولیت سوار کردن سنگ روی این پایه جواهر رو داره بهش میگیم مخراجکار و کارش رو مخراجکاری یا اصطلاحاً استون ستینگ خطاب میکنیم. این مخراجکار در واقع اگر بخوایم توی حوزه سنگ ها صحبت کرده باشیم، از گوهرشناس گفتیم، سنگ فروش گفتیم، گوهر تراش رو گفتیم و در نهایت مخراجکار رو میخوام راجعش صحبت بکنم که نقش بسیار کلیدی رو توی صنف ما داره و همه کارهای جواهر، همه کارهایی که میبینید روش سنگ سوار شده، چه سنگ اتمی و مصنوعی، چه سنگ‌های قیمتی، چه نیمه قیمتی، وقتی می‌بینید روی یک زیوری سنگ سوار شده بدونید که اونجا رد پای مخراجکار دیده میشه.
مخراجکار با ابزارهای مختلف میاد و این سنگ رو به واسطه روش‌های مختلفی مثل روش مخراجکاری چنگی، ریلی، کاسه‌ای، نبشی، دیواره‌ای، فلاش ستینگ و خیلی روش‌های دیگه در واقع سوار میکنه. اخیراً یک روش مدرنی برای مخراجکاری ابداع شده به اسم میکروستینگ که توی میکروستینگ میان با دستگاه‌های حالت میکروسکوپ که تصویر رو اونچه که در واقعیت هست رو چندین برابر بزرگ نمایی میکنه، با این روش در واقع مخراجکاری رو انجام میدن. یعنی شما در واقع فرد رو میبینید که به یک حالت میکروسکوپی داره چیزی رو نگاه میکنه و زیر دستش همون حالت مشته مخراجکاری هست و مثلا ابزاری مثل انگلا دستشه، داره مخراجکاری رو انجام میده و توی اون در واقع چشمی های میکروسکوپ داره اون مشته و اون زیور و اون سنگ ها رو چند برابر بزرگتر میبینه که بتونه با دقت بیشتر این کار رو انجام بده. پس میکروستینگ هم نوعی مخراجکاریه که اگر اسمش رو بشنوید دوست داشتم که بدونید زیر شاخه کدوم رسته شغلی محسوب میشه. آبکاری طلا یا معادل انگلیسیش گولد پلیتینگ یا مخففش جی پی کردن، یعنی در واقع یک روکشی از فلز طلا رو روی خود زیورمون بخوایم ایجاد بکنیم و یه روکشی بکشیم روی زیورمون رو که الان اخیراً توی ویدیوهایی که من میبینم برای اطلاع رسانی گذاشته میشه خیلی به این اشاره میشه که مراقب این باشین که توی زیورتون اگر جی پی 18K هک شده به معنی اینه که گولد پلیتد شده این زیور یا گولد پلیتینگ انجام شده روی این زیور با طلای 18 عیار، نه به این معنیه که 18K یا 18 کارات یا 18 عیار این طلا هست. نه، طلا میتونه از اون فیزیک زیور میتونه از هر متریال فلزی باشه و روش رو اون روکش 18 عیار طلا بوده، در واقع گولد پلیتد شده با این روش. پس این مفهوم گولد پلیتینگ رو هم مد نظرمون داشته باشیم. حالا این آبکاری یا گولد پلیتینگ چه کاری رو انجام میده؟ زیوری که شما بهش میسپرین رو، اون زیور خام و بیس رو میاد اول پولیش کاری میکنه و سطحش رو آماده میکنه. در نهایت در حمام‌های اولتراسونیک، اون حمام‌هایی که با جریان مغناطیسی و آب گرم و ماده شوینده طلا رو میشوره میان شستشو میدن و در نهایت با بخار آب گرم شستشو میدن با دستگاه‌های بخار و چند تا مرحله دیگه داره که به صورت تخصصی روش کار انجام میدن و در نهایت در اون حمام‌های آبکاری در اون روند آبکاری قرارش میدن و با ذرات ریزی از طلا با خرده‌های طلا میان و اون در واقع روکش رو روی اون فلز ایجاد میکنن. یا حالا میتواند روی فلز طلا باشد، میتونه روی هر فلز دیگه‌ای باشه، ولی در واقع معمولا توی ما داریم راجع به هنرصنعت طلا و جواهر صحبت میکنیم دیگه. توی صنف ما روی این فلزات طلا میان و آبکاری طلا رو ایجاد میکنن. مثلا چه زمانی ما بهش نیاز داریم؟ زمانی که طلای شما از رنگ و لعاب میفته و احتیاج دارین که رنگ دوباره، جان دوباره به زیورتون ببخشید و کار رو آبکاری میکنید. یا فرضاً شما زیورتون رنگ طلای زرد رو داره، خود فیزیک طلاتون، و بعد از مدت زمانی دوست دارین که بهش تنوع ببخشین و کار رو به صورت رنگ سفید، روزگل یا حتی رنگ‌های دیگه‌ای که موجود هست آبکاری بکنید. میتونید اون زیور رو به آبکار بسپرید و اون کار رو برای شما به رنگ سفید آبکاری بکنه و در پروسه تولید زیورآلات طلا هم آبکاری رو ما در نهایت داریم. یعنی ساخت و تولید که انجام میشه، پالیشینگ که انجام میشه، در واقع اون پوست و پرداخت که انجام میشه، در نهایت امر و در نهایت پروسه ساخت آبکاری روی زیور انجام میشه که رنگ و لعاب زیبای طلا رو که میبینید اون طلاهای ساخته شده نو به دست شما میرسه، در نهایت اون آبکاریه که میاد یه رنگ و لعاب جذابی رو به زیور شما میبخشه. پس اینم از رسته شغلی آبکاری طلا. قالکاری یه رسته شغلی بسیار متفاوت و خاصه توی هنرصنعت طلا و جواهر. قالکار در واقع وظیفه بازیابی و بازیافت طلا رو به عهده داره. یعنی چی؟ وقتی توی کارگاه‌های ساخت، توی پروسه ساخت خرده‌هایی از طلا جاهای مختلف میریزه، روی لباس کارگرای توی کارگاه میشینه و روی زمین میمونه و هر جای دیگه ای سواله اصطلاحاً بهش میگن. این خرده ها وقتی جمع میشه
این سواله ها رو در نهایت بعد از 6 ماه، بعد از 1 سال کارگاه های ساخت جمع آوری میکنن، یک پارچه میکنن از مخزن های موتورهای پوست و پرداختشون، از مخزن های دستشور و پاشورشون و از همه این لباس های کارمندان توی کارگاه استخراج میکنن و میبرن به قالکاری. قالکار که وظیفه بازیافت طلا رو به عهده داره، به واسطه کوره های در واقع گرمادهی و ذوب و آتش اینها رو میسوزونه، خاکسترهای بیرون میاد، از دل این خاکسترها اسیدکاری که روشون انجام میشه به واسطه چندین مرحله کاملا تخصصی که توی اپیزودهای بعدی به جز بهشون میپردازیم و کامل آموزشش میدیم، روالش رو میاد و این طلایی رو که تو دل این سواله ها بوده استخراج میکنه و به اون سازنده، به اون کارگاهدار تحویل میده. یه نکته خیلی جالبی که وجود داره، شاید براتون جذاب باشه، البته خیلی عجیب و غریبه، اینه که ساختمون هایی که توی کل اون ساختمون کارگاه های طلاسازی وجود داره، حتی بعد از 1 سال، بعد از چند سال، عذرخواهی میکنم که میگم، اما میان فاضلاب های اون ساختمون رو هم حتی جدا سازی میکنن و به قالکاری میبرن و در نهایت اون طلایی که از دلش بازیابی و استخراج میشه رو بین اون واحدهای کارگاهی که توی ساختمون هست تقسیم میکنن و به هر کس یک سهمی از اون طلا میرسه. در نهایت رسته های شغلی دیگه‌ای هم مثل ابزار فروشی صنف طلا، سکه فروشی، قلمزنی، تراشکاری و خیلی حوزه‌های اختصاصی در حوزه ساخت وجود داره که به نظر من نمیشه گفت اونها کم اهمیت ترن و اینهایی که بهشون پرداختیم از اهمیت بالاتری برخوردارن، اما به خاطر محدودیت زمانمون سعیمون رو داریم که در آینده نزدیک به این مشاغل باقی مونده حتما بپردازیم و فعلا سعی دارم که در پایان بندی این 2 اپیزود که به رسته های شغلی هنر صنعت طلا و جواهر پرداختیم، در ادامه اپیزودهای بعدی بیایم و هر در واقع رسته رو جداگونه بهش بپردازیم که امید به خدا انشالله اپیزود بعدی قراره که به طراحی دستی طلا و جواهرات بپردازیم و مهمانهایی رو دعوت بکنیم که بتونیم راجع به این مسائل با جزئیات بپردازیم و اینکه از تجربیات این افراد متوحل استفاده بکنیم. پس در نهایت رسای شغلی رو اینجا به پایان میرسونم و در ادامه به رسای شغلی بعدی میپردازم و از اپیزود بعدی هر رسته شغلی رو جداگونه با همدیگه تو دلش میریم و به جزئی ترین مسائلش میپردازیم تا بتونید بهتر بشناسیدشون و راجبشون تصمیم گیری کنید. مرسی که تا پایان این ویدیو با من همراه بودین. اگر که این ویدیو رو دوست داشتین ممنون میشم که لایک کنین این ویدیو رو، چون خیلی به من و تیمی که کنار من انرژی و انگیزه میدین. و در نهایت اگر دوست دارین که ویدیوهای بعدی رو ببینین که قرار مهمانهایی رو در هر رسته شغلی داشته باشیم، ازشون دعوت کنیم و از تجربیاتشون استفاده کنیم، یادتون نره که چنل ما رو سابسکرایب کنین و حتما زنگوله رو فعال کنین که یوتیوب شما رو از انتشار ویدیوهای بعدی ما مطلع کنه. اگر یادتون باشه توی اپیزود قبلی رسته ها گفتم که رسته شغلی من که دوستش دارم و خودم توش فعالم و رسته شغلی مورد علاقمه آبشده فروشیه و الان میگم که بنکداری هم در نهایت کنار اون میتونه رسته شغلی مورد علاقه من باشه. پس مورد علاقه من شد آبشده فروشی و بنکداری. حالا که شما هم بعد از پایان این اپیزود دیگه همه رسته های شغلی رو نسبت بهش مطلع شدین، دوست دارم که به هم بگین بیشترین رسته‌ای که دوستش دارین و اگر قرار بود درش فعالیت کنین اونو انتخاب می‌کردین به هم بگین و توی کامنت ها برام این رسته شغلی رو بنویسین. مرسی ازتون.